بیت کوین در انتظار ریزش بیشتر هست یا خیر؟ امروز 5 جون 2026 ساعت 7:09 است. من قوانپور هستم. بریم سراغ تحلیل بازار کریپتو که شامل تحلیل بیت کوین، دامیننس ها، اتریوم و توتال خواهد شد و یه سر هم به لیکویدیشن هیت مپ میزنیم حتما. خب دیروز اگر یادتون باشه من گفتم که ما یه شادوی بلندی رو اینجا داریم، حجم بسیار زیادی هم داشته این کندل، تازه سبزم بسته شد اون موقعی که ما داشتیم با هم تحلیل میکردیم، همچنان قرمز بود و 38 دقیقه تا بسته شدنش مونده بود. و اگه یادتون باشه گفتم که اگر که میانگین رو فعال کنیم به ما میگه که این حجم بسیار زیادی هم داشته، تقریبا 3 برابر 4 برابر میانگین حجم کندل های گذشته، 20 کندل گذشتهش حجم خورده. پس باید یه برگشتی رو بده، 50% شادو رو حداقل پر کنه و به سمت بالا بره و گفتم به نظرم سناریوی آبی اتفاق خواهد افتاد. دیروز لیکویدیشن هیت مپ هم که نگاه می‌کردیم دیگه خیلی نقدینگی خاصی پایین نمونده بود. اما حالا چه اتفاقی الان داره میفته؟ اومده اینو پر کرده، در برگشت قوی عمل نکرده، یعنی انگار که هنوز چیزی برای پایین تر اومدن داشته باشه. همچنان هم داره رنج میزنه و همچنان هم ممکنه که بیاد تا 61580 و بعد به سمت بالا بخواد حرکت بکنه. این از نظر من سناریویی که احتمال بیشتری داره. یعنی چی؟ یعنی همچنان فکر میکنم سناریوی آبی اتفاق میفته، فقط ممکنه با پر کردن کامل این شادو یا در نهایت حتی ایجاد یک دره پایین تر باشه. خب بریم ببینیم دره پایین ترش یعنی تا کجا میتونه باشه. اگر قرار باشه ما چیزی رو در نظر بگیریم پایین تر از این، دیگه در نهایت باید بیاد خود $60,000 رو یا نهایتاً $58,000 $59,000 رو ببینه. خب با این تفاصیل که من دارم میگم، پس همچنان 2 تا سناریوی محتمل داریم. سناریوی اول که از نظر من احتمالش بیشتره، یعنی شما بگو حتی در حد 2%، این 52-48 باشه، این 52% از نظر من احتمال داره که از همین جاها یه برگشتی رو بالا به ما بده و از همین جاها منظورم اینه که بیاد نهایتا کامل شادو رو پر کنه یا مثلا بیاد تا حوالی 60700-800 و بعدم برگرده بالا. تارگت هاش طبیعتا 64372، 65388، 67159. ممکنه از اینجا بالاتر هم نره و بعد دوباره برگرده به سمت پایین، اما به نظر میاد که یه برگشتی روی بالا خواهیم داشت. چیزی که داره اینا رو به من میگه هم RSI، وضعیت RSI، هم الان میریم لیکویدیشن هیت مپ رو هم باز با هم دیگه بررسی میکنیم ببینیم که داستانش به چه صورته. اما سناریوی بعدی چیه؟ سناریوی بعدی این هست که خب اوکی بیاد و دره پایین تر کلا ایجاد بکنه، یه دره خیلی اساسی پایین تر ایجاد بکنه که میتونه 59,000 تا و بعد از اون 56,000 تا باشه. این پایینی ها خیلی دست نخورده است و سطوحی که از گذشته کشیدیم خیلی دست نخورده است، خیلی جا داره برای اینکه برسه بهشون، ولی به نظر من امروز حداقل این کارو نمیکنه. بریم یه نگاهی بندازیم هم به فارکس، ببینیم که به فارکس فکتوری ببینیم که امروز آیا خبر مهم و اساسی وجود داره. حوزه دلار که حالا رو بازار کریپتو اثر بیشتری میذاره، 3 تا خبره، یعنی این هفته خیلی پر خبری بوده. مشاغل غیر کشاورزی رو داره، میانگین درآمد ساعتی رو داره، به اضافه کلاً نرخ بیکاری رو داره. خب چیزی که داریم میبینیم ساعت 4 بعد از ظهر قراره که پر خبر باشه، یعنی با باز شدن بازار آمریکا که اصلا اون تایم پرحجم بازارم هست، قراره یه دنیا خبر داشته باشیم.
شخصا ترجیح همینه که تو این شرایط ترید نکنم با توجه به اون خبرایی که قراره بیاد، حتی با وجود این که میدونم ممکنه قیمت از کجا احتمال برگشت داره، ولی ترجیحم ترید نکردنه، چون توی اون زمانا شدوهای هیجانی ما زیاد میبینیم. حالا لیکویدیشن هیت مپ بازه 24 ساعته که نگاه میکنیم، دیروز این پایینا دیگه هیچ خبری نبود، اما الان ما نقدینگی روی 61156 و 61788 61894 داریم نقدینگی های مهم. پس ممکنه که تا این اعداد قیمت حداقل پایین بیاد. این پایین اگر نگاه کنید حتی روی 60000 تا هم داره، 59000 تا هم داره نقدینگی ایجاد میشه، ولی خب اون چیزی که بیشتر هست نقدینگیش اینهایی بود که گفتم. اما در بالا 64370 که یکی از تارگت هامون بود بهتون گفتم، 64528 و $65000 65055 به اضافه یه مقدارش بالاتر 65740 اینم یکی دیگه از تارگت هامون بود. اینها در واقع نقدینگی هایی هست که روی چارت در بازه 24 ساعته تو بازه کوتاه ما تایم فریم 5 دقیقه روی چارت میشه. طی 24 ساعت گذشته روی چارت اومده، بنابراین باید مراقب باشیم. احتمالاً این نوسانات رو داریم. اگر قراره تریدی انجام بدید، استاپلاستون بزرگه، استاپلاس رو باید زیر 59000 تا بذاریم، مثلا 58900 اینطوری. تازه هیچ تضمینی وجود نداره برای اینکه اون استاپ نخوره، ولی بر اساس نقدینگی ها. بازه یک هفتگیش رو هم بررسی بکنیم. در بازه یک هفتگی هم باز همین پایین حوالی 61600 650 داریم نقدینگی رو میبینیم، یعنی ممکنه که بیاد اینجا رو پر بکنه. اما در بالا نقدینگی ها 65078 نقدینگی کمی داره، ولی 67820 68505 69191 و بعدش 74772 نقدینگی خیلی زیادی روش خوابیده. ممکنه امروز ما شاهد این نباشیم که حتما تا 74772 بره، ولی به نظرم میاد که احتمالا ما به سمت بالا حرکت خواهیم کرد. این سناریو آبی برام همچنان محتمل تر هست. پس یه دور دیگه جمع‌بندی بکنم اینجا رو. بیاد احتمالاً از دید من سناریویی که احتمالش بیشتره بیاد کمی حتی تا حوالی 61300 400 اینطوریا، بعد به سمت بالا حرکت بکنه، احتمالاً تا حوالی 67400 500. بعد اونجا باید بررسی کرد. سناریوی دوم که احتمال کمتری بهش میدم اینه که یه سره به سمت پایین حرکت بکنه. به سمت پایین اومدنش هم میتونه 58976 و 56269 رو داشته باشه. از دید خودم سناریوی اول احتمالش بیشتره. دامیننس رو چک بکنیم. خب دامیننس در حال زیاد شدنه. چیزی که داریم میبینیم واگرای مخفیه برای دامیننس بیت کوین، واگرای مخفی اساسی هم داره، بنابراین ممکنه که از اینجا دامیننس هم کمی به سمت پایین بیاد تا حوالی 57.83 امروز بیاد و بعد باز دوباره شروع کنه به سمت بالا حرکت کردن. رو حوالی ناحیه مقاومتیش هم هست، همچین چیز عجیب و غریبی نیست. دامیننس تتر رو بررسی بکنیم. خب دامیننس تتر تقریبا اونم داره شدوی بالا رو پر میکنه، ولی بالا رفتن هایی که داشته خیلی قوی تر از پایین اومدناش بوده. یکم اینجا جاییه که ما باید مراقب باشیم. ممکنه که دامیننس تتر حتی تا 9.21 هم 9.021 هم بره و بعد به سمت پایین حرکت بکنه. شرایط RSIش میگه احتمالاً از همین جاها برگرده پایین و تارگت هاش هم میتونه طبیعتاً 8.46 8.29 و 8.12 باشه تا ببینیم که تا کجا میتونه که به سمت پایین حرکت بکنه. ولی به نظر میاد که فعلا یک نزولی رو میتونیم از دامیننس تتر انتظار داشته باشیم. فقط تفاوت اینه که از همینجا نزول میکنه یا از کمی بالاتر. اگه از کمی بالاتر باشه قاعدتا ما یه مقدار بیشتری باید اصلاح رو توی بازار ببینیم. اتریوم رو ببینیم. خب وضعیت اتریوم
یه خورده بلا تکلیف تر از بیت کوین حتی شرایطش. چیزی که داریم میبینیم اینه که خب اون شادوی بلند رو پر کرده و حالا باید دید آیا از اینجا میتونه برگرده. یه خورده حجم کندلش حجم زیادیه، 10 دقیقه هم مونده تا بسته شدن این کندل. به نظر میاد که باید خیلی خیلی مال خیلی قبل تره این چیزی که داریم، ناحیه حتی روزانه به حساب میاد. و خب چیزی که انتظارش رو داریم این هست که ممکنه تا حوالی 1709 هم پایین بیاد و بعد بخواد حرکت بکنه. ما 1658 رو هم براش داریم. فقط میگم نمیشود الان تصمیم گیری کرد که آیا از اینجا، چون تاییدیه برگشتی قوی من ازش نمیبینم. 1685 اینطوری ها تا ببینیم که دقیقا 1709 تا 1600 خورده که گفتم باید یه خورده ببینیم که آیا تاییدیه برگشت از همینجا بهمون میده. به نظرم احتمال اینکه از همینجاها برگرده یه خورده بیشتره، ولی خب اینو در نظر بگیرید که اگر استاپ هم میخواید بذارید زیر 1600 خورده که گفتم توی چون الان دقیق عددش تو ذهنم نموند. توتال 3. خب وضعیت آلت کوین ها میگه که یعنی آلت کوین ها دارن خیلی دیگه پایین میان، هرچند که ما الان اینجا یه حمایت دیگه براشون داریم. اوکی. ناحیه حمایتی رو براشون داریم، بعدم این شادوی بلندی که از قبل داشتن هست. در حال حاضر روی این ناحیه حمایتی احتمال اینکه از اینجا بخواد کمی برگرده هست. فقط میگم ما تاییدیه‌های برگشت هنوز نداریم، برگشت‌های اساسی هنوز نمیبینیم. یکم ریسکیه امروز الان حداقل بدون هیچ تاییدیه‌ای بخوایم تریدی انجام بدیم. اگر تاییدیه برگشت بده، تاییدیه برگشت چیه؟ RSI نشونه برگشتی داشته باشه، بیاد مثلا C رو به سمت بالا رد کنه، MA رو به سمت بالا بشکنه، یا الگوی کندلی قوی ببینیم. اگر اینا رو به ما بده، اینا میشه تاییدیه برگشتی، اون وقت میتونیم که باهاش ترید انجام بدیم. ولی الان روی این ناحیه‌ای که هستیم که حالا هنوز هم احتمال پایین تر رفتن داره، نمیشه تصمیم گیری کرد. به هر حال تحلیل کلی من راجع به بازار و دیدگاه من راجع به بازار این بود که گفتم ممکنه خطا داشته باشه. شما به من بگید که روزهایی که اینقدر پرخبره شما چی کار میکنید؟ توی کامنت ها حتما برام بنویسید و اگر ویدیو براتون مفید بوده لایک یادتون نره. اگر سابسکرایب نکردید بدونید که ما هر روز آپدیت تحلیل رو از دیدگاه من اینجا خواهیم گذاشت برای بازارهای مختلف. پس حتما سابسکرایب کن، تحلیل بعدی رو داشته باشی و امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.